ملول از زهد خویشم ساکن میخانه خواهم شد، حریف ساغر و هم مشرب پیمانه خواهم شد. اگر بیند مرا طفلی به این آشفتگی داند که از عشق پری رخساره ای دیوانه خواهم شد. شدم چون رشته ای از ضعف و دارم شادمانی ها، که روزی یار با آن گوهر یکدانه خواهم شد. به هر جا میرسم افسانه عشق تو میگویم، به این افسانه گفتن عاقبت افسانه خواهم شد. مگو وحشی کجا می باشد و منزل کجا دارد، کجا باشم مقیم گوشه ویرانه خواهم شد. خوش آن کو غنچه سان با گل عذاری هم نشین باشد، صراحی در بغل جام میش در آستین باشد. ز دستت هرچه می آمد به ارباب وفا کردی، بکردی هیچ تقصیری وفاداری همین باشد. رقیبا می دهی بیمم که دارد قصد خون ریزیت، از این بهتر چه خواهد بود یارب این چنین باشد. کجا گفتن توان شرح غم محمل نشین خود، اگر همچون جرس ما را زبان آهنین باشد. به هر ویرانه کانجا وحشی دیوانه جا گیرد، ز هر سو دامنی پر سنگ طفلی در کمین باشد. این است کزو رخنه به کاشانه من شد، تاراجگر خانه ویرانه من شد. این است که می ریخت به پیمانه اغیار، خون ریخت چو دور من و پیمانه من شد. این است که چشم تر من ابر بلا ساخت، سیل آمد و بنیاد کن خانه من شد. این است که چون دید پریشانی من گفت، وحشی مگر این است که دیوانه من شد.